سلام من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. این بار روی سخنم با شما جوان‌هایی که قصد ازدواج و تشکیل خانواده دارین و دنبال همسر ایدئالتون می‌گردین. عزیزانم، برای زندگی مشترک دنبال کسی بگردید که ویژگی‌های اخلاقیش مثل خودتون باشه. هی نگید هرچی می‌گردم نیست. نه، حتما درست نگشتید، چون تجربه نشون داده شما حتی اگر بی سوادترین و دروغگوترین و به درد نخورترین و جنایتکارترین و حرف مفت زنترین و رو مخترین آدم دنیا هم که باشید، باز قطعاً کسی که خصوصیات اخلاقیش با شما سازگار باشه و در مسیر زندگی پا به پاتون تا ونزوئلا بیاد هم پیدا میکنید. e industrial iraní y Venezuela instalada en septiembre de 2022 en el poliedro de Caracas, parte también de la comitiva que acompaña al presidente iraní, la primera dama. به جمیل بانو، این یه گونی پیازی که پله ها می اومد پایین وعده یک حضور قهوه‌ای پررنگ خاص رو به استقبال کنندگان میداد. استفاده از واژه قتل برای توصیف جان باختن مهسا امینی از سوی همسر رئیسی. آها، پس اعتراف کردی که قتل بوده. یعنی اون قضیه بیماری زمینه‌ای که میگفتین مربوط به خود مهسا نبوده، مربوط به قاتلش بوده که از بیماری هاری رنج میبرده. چون واسه شماهایی که همزمان بیماری جنسی هم دارید، هاری خیلی کشنده است، منتها کشندگیش واسه بقیه است. ما مخالف ظلم هستیم. ما میخوایم زن باشه. چرا ما مثل مردا باید حرف بزنیم، درس بخونیم و رفتار خشونت‌آمیز داشته باشیم؟ از قدیم میگفتن مادر رو ببین دختر رو بگیر، ولی پرپکان پدر رو دیده دختر رو گرفته. یعنی در زن ستیزی و جنسیت زدگی و مرد سالاری از باباش هم علم الهداتر این زن. آمریکا سالها از دیکتاتوری در ایران حمایت میکرد و توی همین ماجرا از فرزند و خانواده همون دیکتاتور حمایت کرد. عجب، کسی که باباش امام جمعه مشهده و تا پشم زیر بغل زنا رو هم کار داره و شوهر قاتلش رئیس جمهور زوری مملکته، به شاه و پسرش میگه دیکتاتور. ما یه ضرب‌المثل ایرانی داریم که میگه دم خروس دیده شد. عجب. اتفاقا یه ضرب‌المثل دیگه هم داریم که وقتی آقاتون و باباتون بفهمن در مورد مهسا امینی گفتی قتل، حتما برات به کار میبرن و میگن عروس تعریفی گوزو از آب در اومد. واسه همین موضوع مهسا امینی رو انقدر بزرگ کردن. موضوع مهسا امینی رو چقدر بزرگ کردن؟ ابله. اینایی که نشستی جلوشون، اون رفتاری که شما جایشا با دختر و پسر جوون مملکت خودتون داشتین و برای پابلو اسکوبار قاچاقچی هم عملی نمی‌کردن که تو بعد از این همه جنایت تازه میگی بزرگش کردن و شاه دیکتاتور بوده. اهانت می‌کردن به پدر واقعی ما، پدر معنوی ما میگفتن دیکتاتور. یعنی اون بابا نوئل پدر واقعیتون نیست؟ پس چرا وقتی مردم تو خیابون شعار میدادن ما رو نزن باباتون، شاید باشیم باباتون، بهتون بر میخورد؟ دیکتاتوری الان تنوع پیدا کرده. دیکتاتوری اقتصادی، دیکتاتوری علمی و دیکتاتوری رسانه‌ای. و دیکتاتوری رسانه‌ای. چقدر هم آپشن داشته و ما خبر نداشتیم. البته این بحث تخصصیه. به هر حال وقتی در این خانواده دیکتاتوری چشم به جهان گشودی و با بچه دیکتاتور بازی کردی و بزرگ شدی و الان هم شبا با یه دیکتاتور میری تو تخت خواب، قطعاً اطلاعات در این زمینه از ما خیلی خیلی بیشتره. میدونین ما یه تمدن 15,000 ساله داریم. شماها که قدمتی بیشتر از همین 40-50 سال اخیر ندارید. اون چیزتون هم که برمیگرده به چندین هزار سال قبل تفکرتونه، نه تمدنتون. ایران تهاجم‌های زیادی دیده. با این حال کسی نتونسته فرهنگ و زبان ما رو عوض کنه.
خب این نشون میده کاری رو که مغولا و بقیه نتونستن انجام بدن، آخوندا در نهایت انجام دادن و تر زدن به تاریخ و فرهنگ و هنر مملکت. در واقع چنگیزخان اگر به جای لشکرکشی و حمله نظامی یه حوزه علمیه مغولی تأسیس میکرد، الان احتمالاً هنوز سر قدرت بود و یه پرپکانخان مغول هم شده بود رئیس جمهورشون. سن و سال آمریکا از سن و سال درختای دانشگاهی که من توش کار میکنم کمتره. برای همین ایرانیا خنده‌شون میگیره. آدم بیشتر از این که از قدمت درختای دانشگاهتون متعجب بشه و خندش بگیره، از اینکه یه بیسوادی مثل تو توی دانشگاه درس میده کرک و پرش میریزه، چون قطعا همون درختای دانشگاه هم سطح علمیشون از تو بالاتره. همه ما رو متهم میکردن که ما دانش هسته‌ای رو برای بمب احتیاج داریم. آخه سابقتون خرابه. تونزی که قرنهاست مردم دنیا باش پوستر میکوبن تو دیوار و زدید تو پیشونی خانوما. ماستی که کوکب خانوم ازش کره و دوغ درست میکرد و زدید تو کله خانوما. آمبولانسی که باش مریض میبردن بیمارستان و کردید ماشین سرکوب. بعد میخواید دنیا باور کنه با انرژی هسته‌ای که همه باهاش بمب ساختن، شما قراره باهاش ژلوفن و تبر و شیاف درست کنید؟ اون فناوری که تو هسته‌ای داریم و توی صنعت نظامی داریم سرریز کنیم توی خودروسازی، تو صنایع دیگه‌مون، انشالله اونا هم در موفقیت‌ها به این مرحله از موفقیت برسن. والا این تصاویری که ما از محصولات تولید شده در صنایع نظامیتون دیدیم بیشتر بهشون میخوره که فناوری خودروسازیتون رو سرریز کرده باشین تو صنایع نظامی. آقایون خیلی عنایت کنید که در اظهاراتتون، در قولهاتون، در وعدهاتون، در ارتباط با مردم اون صداقت رو مردم احساس کنن. دقیقاً مثل خودش که این چند سال هر وعده‌ای که به مردم داده رو عملی کرده. منتها مردم سوریه و لبنان و لیبی و ونزوئلا وقتی در سخنانشون میگن که شما قول دادی 1 میلیون مسکن ایجاد میکنید، من در پاسخ عرض میکنم اونا هم که نساختن باید جواب بدن اون سالها چرا نساختن. یه جوری شاکی انگار اینا همه کارا رو کردن ولی کارگر رو بنا نیومده سر پروژه کار خوابیده. همون اولم معلوم بود با اسباب بازی لگو هم سالی 1 میلیون خونه نمیشه ساخت. خودت وعده دادی بعد خودت بهش عمل نکردی، بعد الان خودت هم طلبکاری. تو با این سطح گردن نگیری و بزن در روی چجوری ازدواج کردی؟ من بارها گفتم دانشگاه اتاق فکر دولته، اتاق اندیشه ورزی دولته. برای همینه دانشگاه فکر کنه چه بکنین برای اقتصاد کشور، برای آب چه کنین. کجای دانشگاه اتاق فکرتونه که نتیجهش این شده؟ توالت دانشگاه؟ بعدش هم شما بهتر فعلا به جای آب شرب مردم یه فکری واسه حل مشکل عرقسگیشون بکنید. افزایش شمار مسموم شدگان مشروب تقلبی در استان البرز به 171 نفر، فوت 14 نفر تایید شد. بفرما. عرقی که ملت لیتری 400,000 تومان پول به ساقی میدن براش اینجوری عذاب در میاد. دیگه ببینید اون شراب مفتی که آخوندا وعده میدن چیه. نتیجه میگیریم که از هر ساقی نباید جنس گرفت. ساقی فقط ساقی مسئولای کشور که یه عمر دارن به اینا جنس میدن و دریغ از یک اووردوز ساده. رئیس جمهور در جمع مردم شهرستان 4 اویماق دستور داد طی 2 ماه برای رفع محرومیت این منطقه تلاش شود. بار دیگری که من میام به این منطقه مسئله آب اینجا انشالله حل شده باشه. چشم عباس آقا، چشم. شما 2 تا دیگه از این دستورا بدی تا 2 ماه دیگه کویر لوط تبدیل به ونیز میشه اصلا. البته تنها راهی که میتونه ظرف 2 ماه منجر به رفع محرومیت و حل مشکل آب بشه اینه که تو این 2 ماه آینده آخوندا همه رفته باشن. امروز در کنار استانداری گونی گونی نامه جمع شد برای آقای رئیس جمهور. این یعنی اینکه مردم این شهر امید دارن به حل شدن مشکلاتشان. یعنی اساتید مثبت اندیشی و قانون جذب و این دریوری‌ها هم نمیتونن از اینکه مردم گونی گونی مشکل و بدبختی و گرفتاری دارن برداشت به این مثبتی و قشنگی و گل و بلبلی بکنه. ترانه مصرف آب روزانه هر فرد در ایران و مخصوصا در تهران از ترانه مصرف جهانی خیلی بالاتر هست. آخه اینجا سرانه مصرف گوه هر شخص مسئول هم چندین برابر میانگین جهانه. خب آب لازمه به شوره ببره. با گذاری موقوفه 150 هکتاری و یک دامداری 1000 رأسی در قزوین به عروس رئیس سازمان اوقاف کشور با اجاره بهای ماهانه تنها 900,000 تومان. پس شایسته سالاری چی میشه؟ عروس رئیس سازمان اوقاف چه تجربه آخه در زمینه دامداری داره؟
حداقل عروس رئیس مجلس رو میذاشتید که پدر شوهرش هر روز داره با 300 رأس دام سر و کله میزنه. جمعی از علما و نخبگان حوزوی لایحه حمایت از فرهنگ عفاف و حجاب را بررسی کردند. جان؟ نخبگان حوزوی؟ ترکیب انقدر نشدنی و متناقض؟ والا اگر ترکیب اسکل عاقل و وحشی مهربون و یبوست اسحالی و وزیر باشرف شدنی بود، اون وقت نخبگان حوزوی هم میتونیم داشته باشیم. نزدیک به 84% مردم نسبت به رعایت قوانین عفاف حجاب در کشور اظهار همراهی کردن. من عاشق انتخاب اعدادشونم واسه اعلام آمار. نمیگه 80 یا 85% که روند باشه، میگه 84%، جوری که انگار با یه فرمول دقیق کوسینوس چادر رو ضرب در سینوس مقنعه تقسیم بر انتگرال روسری منهای لگاریتم کشف حجاب کردن، رسیدن به 84%. ولی اگه عددتون درست باشم نشونه خوبی نیست، چون اگه واقعا واسه کنترل 16% جامعه این همه دوربین و جریمه و پلیس و بسیجی و گشت ارشاد و امر به معروف بسیج کردین، یعنی مشکل روانی دارید. پس شهرداران بیش از 100 شهر آمریکا از تشدید بحران سلامت روان در این کشور خبر دادند. خب با این همه دزد و اختلاسگر و آقازاده و سفیر گویای نظام و نوه نتیجه امام که از ایران سرازیر شدن اونجا، طبیعیه روانی بشن. خب محسن رضایی از مقام معاونت اقتصادی دولت کناره‌گیری و به عنوان رئیس دبیرخانه شورای عالی هماهنگی اقتصادی سران قوا از سوی ابراهیم رئیسی منصوب شد. بله، کلاً یک قانون پایستگی مسئولیت در جمهوری اسلامی هست که میگه هیچ مسئولی استعفا نمیدهد، بلکه از مستراحی به مستراحی دیگر برای ادامه تر زدنش منتقل میشود. امروز دستار روز تشکیل جهاد سازندگی، جمعی از جهادگران میزبان معاون اول رئیس جمهور بودند. بچه‌ها بدون اسباب بازی نمونن. آقای مخبر از 16 طرح ملی جهادی رونمایی کرد. جهاد پیشرفت. از اسم نمایشگاه بوی خودروی آبسوز و کرونایاب مستعان و واکسن برکت میاد. کلا جهادی‌ها این تیپی هن، یعنی اهل کچلوار و اینا نیستن. نه یک جهادگر ساده میپوشد، جورابشون هم سوراخه. بله، البته جوراب سوراخ و خشتک پاره و زیر بغل زرد و بوی گند عرق و ریش کثیف و خلاصه عدم رعایت نظافت شخصی به خاطر ارزشی بودنتونه ها، نه جهادی بودن. ببینید من که میرم هم کارهای تبلیغی انجام میدم هم بیل دستمون میگیریم ما. والا شما اصلا باید همون بیلو دستتون بدن. ولی خب از شگفتی های روزگاره که الان شدین وزیر و مدیر و قدرت دستتون دادن. خاطره‌ای داره آقای هاشمی رفسنجانی که میگه من در همون سالهای 60 به دیدار نخست وزیر ژاپن رفتم و نخست وزیر ژاپن 2 سوال اصلی از من داشت. اولین سوال در رابطه جهاد بود. گفت این پدیده عجیب غریبی که مردم به صورت داوطلبانه میان، اینو چطور رقم زدید؟ سر اینو به من بگید. خب خدا رو شکر که سر اینو بهش نگفتین، وگرنه الان قرارگاه جهادی یاکوزا کل اقتصاد کشور رو دست گرفته بود. من به شما عرض کنم هر جا بچه‌ها با تفکر جهادی اومدن بار بلند شد. بله، بچه‌ها هر جا با تفکر جهادی اومدن بار بلند شد، ولی چون بعدش هم یه سری دیگه با تفکر اختلاسی اومدن متاسفانه بار غیب شد. جهادی یعنی چی؟ جهادی یعنی همون کار سیکیم خیاری خودمون، یعنی با شوهرت بری ونزوئلا و تمام تلاشتو بکنی که گند بزنی به آبروی زن ایرانی. بیشتر از این که مایل باشم که درباره خودم صحبت بکنم، مایل هستم تصویری از بانوان ایرانی رو برای شما ترسیم بکنم. نه خواهشاً فقط در مورد خودت زر بزن. آخه با اون نگاه ماشین ظرفشویی‌واری که تو به خودت و همجنسات داری نهایتاً تصویری شبیه لوازم خانگی از زن ایرانی تو ذهنشون میسازی، نه مریم میرزاخانی و انوشه انصاری که. این یک ضرب المثله که اگر یه مردی یا یک زنی خیلی خیلی خوب باشه بهش میگن که رحمت به شیر مادرت. یکی هم خیلی بد باشه بهش میگن سگ تو روح پدرت. هر خانومی همیشه نفقه‌ای داره به عهده یه آقا. اگر دختره بر عهده پدرشه، وقتی بزرگ میشه بر عهده همسرش، وقتی پیر میشه بر عهده پسرش. هیچ وقت مسئول هزینه‌های خودش نیست. ببین خب تو شوهرت آخوند بوده، بابات آخوند بوده، احتمالاً خیلی از برادرها و فک و فامیلتون هم آخوند باشن. خب طبیعیه که تو به مفتخوری و زندگی انگلی علاقه‌مند باشی، ولی بقیه دوست دارن کار کنن و تلاش کنن و دستشون تو جیب خودشون باشه و مستقل باشن. قوانینی که برای شیردهی، زایمان و فرزند
آوری گذاشته شده به نفع خانم هاست. آخه دیگه قوانین شیردهی و زایمان و فرزندآوری میخواست به نفع خانم نباشه، به نفع کی باشه؟ که البته اونم به خاطر اینه که آقایون به دلیل شرایط فیزیولوژی قابلیت زایمان و شیردهی و فرزندآوری ندارن، وگرنه الان اونم به نفع مردا بود. شرایط خیلی خاصی برای ازدواج گذاشته شده که تعهداتی رو برای آقایون به نفع خانم ها ایجاد میکنه. یعنی کودک همسری و حق طلاق و حق حضانت فرزندان و اذن خروج از کشور و تمکین و هزار تا کوفت و زهرمار دیگر رو ول کردی، چسبیدی به یه نفقه و یه مهریه‌ای که اونم همه میگن کی داده کی گرفته. اینجوری بخوای حساب کنی که قرارداد ترکمنچای هم به نفع ایران بوده. پس اگر دوست داشته باشید ما میتونیم قوانینمون رو در اختیار شما بذاریم و شکل قوانینی که خیلی خیلی به نفع خانم هاست. بله، حالا شما اگر اونقدر احمقید که توی اقتصاد از ونزوئلا الگو گرفتید، دلیل نمیشه اونام انقدر احمق باشن که توی آزادی از شما بخوان الگو بگیرن. هیچ کشوری به اندازه کشور ایران قوانینش به نفع خانم ها ایجاد نشده و اجرا نمیشه. بله بله، به خصوص اون قسمت قانون که باعث شده روی سنگ قبر مادرت به جای اسم و فامیلش بنویسن همسر بابات. برای بهبود وضعیت خانم ها و قوانین، این خانم ها نبودن که پیش قدم شدن، این آقایان بودن که پیش قدم شدن. کدوم آقایان پیش قدم شدن؟ همون آقایانی که دخترشون رو تو خواب با داس میکشن و سر بریده یه زنشون رو تو خیابون میچرخونن؟ این اگه پیش قدم شدنه که پس باید بگم مام تو چیز میز این هفته واسه تقدیر و تشکر از بانوی دوم عزیز کشورمون خیلی پیش قدم شدیم. بانوی اول جان، بانو جان، من فردا عازم ونزوئلا هستم، ولی فقط یه نفر رو میتونم همراه خودم ببرم. نه دیگه، رسانه ها حرف در میارن، فقط یکیتون میتونه به عنوان بانوی اول منو همراهی کنه. خب منو از همه زودتر گرفتین، من اولم، دست پختمم که از همه بهتره. من قبل از همه سیغش بودم، من اولم. اولین بار من پاهاشو توی تشت شیر ماساژ دادم، حق منی باهاش برم ونزوئلا. نه خیرم، منو از همه تازه تر گرفته، من اول محسوب میشم. ای بابا دعوا نکنید، حالا یه کاریش میکنید. بابا آقای مرید جمهور، خیلی خوش اومدید. سرکار خانم بانوی اول، ماشاءالله چقدر خیلی خوش اومدید به پشکل پولترین کشور جهان. اگر اجازه بدید تا شما برید برای راههای دور زدن تحریم و تبادل نفت و گاز با استامینوفون و چسب زخم رایزنی کنید، من بانوی اول رو ببرم یک مصاحبه. بانوی اول عزیز، از وضعیت زنان در ایران برامون بگید. ایران زنان آزادی دارن و همه از یک میزان برابری دارند. خب بسیار عالی. بانوی اول عزیز، شما تحصیلاتتون چیه؟ دکترای کلاس سوم دبستان دارم و البته میدونید که سن آفتابه های مدرسه ما از قدمت آمریکا هم بیشتره. دکترای سوم دبستان؟ تز دکتراتون چی بوده؟ بررسی عملکرد هورمون‌های جنسی بر تعالی زنان از طریق همسرداری نوین. ببخشید شما چرا هیچ قیافتون عوض میشه بانوی اول؟ ما زنان ارزشی مثل نسکافه 4x1 هستیم دیگه، یه پکیج کامل. چقدر عالی. از نظر پیشرفت‌های علمی چطور؟ اونو که دیگه نگو. ما مثلا در علم پزشکی خیلی حرفا برای گفتن داریم. خدایا به حق همین شب عزیز همه بیماران سرطانی و صعب العلاج رو شفا عنایت بفرما. الهی آمین، الهی آمین. بانوی اول عزیز، در زمینه فرهنگی و هنری برای خانم ها چه کار کردید؟ من شنیدم در کشور شما خانم ها حق خوانندگی ندارن. کی گفته؟ الان میگم شکوه خانم بیاد براتون بخونه. وطنم ای شکوه پا بر جا، چیز میز چیز میزا، چیز میز چیز میزا، چیز میز چیز
شادی جان شادی بله چیه؟ بس دیگه جان؟ تو اصلا ناراحت میکنی؟ همش داری انتقاد میکنی، مسخره میکنی، وضعیت معیشتی، وضعیت اقتصادی، بانوی اول، چه میدونم دوم، چندم، سوم، بالاخره یه کاری کردی، یه کار خوبی کردی، یه امتیازی، یه نمره چیزی بده آخه. همش که بد نیست که. نمره از چند بدن؟ چند؟ 20. من اصلا از 0 نمیخواستم بیام بالاتر. تو از 20 داری میگی. ببین تو آخه بعد ببین نمره دادن. تو مثلا خود مثلا اصلا نمره مگه میشه به اینا داد؟ کی به اینا نمره میده آخه؟ اصلا وارد نمره اصلا امتحانو دادن هنوز که نمره بخوان؟ کی بهشون نمره داده؟ کی؟ های 5 بده. الان نشون میده، الان میبینیم دادن، نمره دادن. چیزی تو نمیدونی همینه. میخوام بهت همین رو بگم. شما تماشا کن، نمره داد. شما به عنوان معاون پارلمانی ریاست جمهوری اگر بخواید یک نمره به دولت بدید از 1 تا 20 چه نمره میدید؟ در مقایسه با دولت‌های قبل نمره بسیار بالایی میدیم. چند؟ کار سختیه نمره دادن، ولی به هر حال با توجه به تنگناهایی که وجود داشته، مشکلاتی که وجود، من حدود 18 نمره میدم. بفرما. 18 داده؟ 18 از 20. 18 از 180 هم زیاده به نظر من، ولی خب حالا من 18 بله 18 دادم. حالا چرا 20 نه؟ خب 20 رو میداد دیگه. حالا من اون 2 نمره رو برای چی کم کردی ازشون واقعا؟ اون 2 نمره رو چرا کم کردی؟ واسه ترکمونای اینولا باقرزاده؟ چرا مگه چیکار کرده بود؟ اینولا باقرزاده دوباره چیز کرده دیگه، رفته سخنرانی. آره به زبون خودش که نمیتونه. نه انگلیسیش که دیگه هیچی دیگه. الان انگلیسیش پس به چه زبونی؟ عربی این دفعه. وای من. بله. فإن الأمریکیین لا يجلب السلام والامن لشعوب المنطقه من دول المنطقه بكل جلاء و هنا ارغب لاستقرار و امن العراق و اخص بذکر تحقیق من دول المنطقه بكل. تو دیگه جون مادرت بس دیگه. خیلی قشنگ. خیلی خوب. این استعداد داره. ببین اینولا باقرزاده رو چیز نکن، دست کم نگیر. ایشون تو تمام شبکه‌های مجازی، تو تمام هر جا که باز می‌کردی این مصاحبه و این صحبت‌ها و سخنرانی‌ها و حرفا سوژه شده بود. یکی از باحال‌ترینش این بود که با فتحعلی اویسی مقایسش کرده بودن. اگر یتچاپون هذا القصه رأس الخود، ما ازتون دلخور میشیم. رأس الخود یعنی سر خود. یتدلخورون علیکم واقعا خلاص. همینه. اگر همین این رو فرستاده بودن اونجا صحبت میکرد، بازم تهش همونا همینو میپرسیدن که چی میخوای و نتیجه هم همونجوری میگه. اولا به هر حال باید شما در نظر بگیرید که وزیر امور خارجه ما وزیر امور خارجه معمولی نیست که. چطور؟ این خیلی منحصر به فرد و نابه اصلا. ما اصلا وزیر امور خارجه اینجوری نداریم که. این اولین وزیر امور خارجه یک کشوره، شاید بعد از طالبان. من مطمئنم که وزیر امور خارجه طالبان هم زبانش از این بهتره، ولی ایشون تنها وزیر امور خارجه دنیاست. یعنی کسی هستش که به عنوان یه نفر آدمی که زبان کشورهای خارجی که زبانشون با ما یکی نیست میفرستن کشورهای خارجی که با اونا حرف بزنه و دیپلماسی و برای ارتباط برقرار کنه. ایشون تنها کسی هستن که علاوه بر زبان انگلیسی به زبان عربی، چینی، ژاپنی، آلمانی، فرانسوی، اسپانیایی، بلژیکی کم چیز انگلیسی، اسپانیایی، به همه این زبون‌ها تسلط نداره. تسلطی نداره. چه تسلطی؟ به هیچ کدوم از این زبون‌ها تسلط نداره. حالا شاید بیشترم باشه. مطمئنم که بیشتره در زبون‌هایی که تسلط نداره. چون به هر حال اینا همین اینجوری الکی که نیست که. حالا باز این با این همین زبون الکنش میره توی یه جلسه یه چیزی، همه اینا رو میگه، بعد آخرش اینا همینجوری مثل اسکولا که نگاش میکنن میرن بهش میگه خب حالا تاش چی بود، چی می‌خواستی؟ میگه مثلا اینو می‌خواستم.
میگن اینو بد نمیدیم بیا اینو ببر. مثلا اینجوریه. وگرنه اون بانوی دوم گونی پیاز که رفته بود آمریکای جنوبی، اون که فقط مثلا همون چیزو که نرفته بود که ونزوئلا، اون کلا از اون بالا از کوبا و این برو هر جا رو که تونسته بود یوتیوبر، تیک تاکر، نمیدونم ویدیو ساز، هر کیو دیده بود تو خیابون باشه مصاحبه کرده بود که نشون بده ببینید چقدر ما زنامون آزادن. زن آزاد. رفته بود اونجا و در واقع میشه گفت با تمام تلاشش سعی کرده بود که اونجا پیام ما رو، پیام ایرانیان رو که چرا زنان ایرانی با تمام دنیا فرق میکنن رو بهشون بده. بچه‌ها پرسیده بودن چی تو دانشگاه درس میده؟ آره خب بچه‌ها نمیدونی؟ مریم شناسی. حضرت مریم مادر یک پیامبر بزرگ حضرت عیسی مسیح هست. چرا اینقدر مریم میتونه مقام بالایی پیدا بکنه؟ چون خودش یک پیامبرزاده است. لیس الذکر کالانثی. مرد با زن یکی نیست. ولی همون دختر رو که فرزند خودش رو چون نزد خداوند کرده، با اینکه این دختره باز همون رو در مسجد میذاره و به خدمت خداوند میره. حضرت مریم مدام عبادت میکنه و در مقامات بالاتر و بالاتر میره. به مقامی میرسه که میتونه مادر عیسی مسیح بشه. چون حضرت مریم هرگز خیانت نکرده. بانوان ایرانی به این دلیل میتونن مقاومت بکنن و میتونن فرزندان خودشون رو تربیت بکنن که خیانت نمیکنن. یعنی قیافه اون دوتا رو دیدی بدبختای بیچاره ایشون خیانت نکردن زنان ایرانی رو ببین چه جوری تونست گوز رو به شقیقه بدون دخالت دست وصل کنه. اصلا وصل شده. این فکر میکنین شما هوش میخواد، اصلا که نمیخواد. نمیخواد هوش. اینا ببینید اصلا از این قضیه هوش چه مصنوعی چه طبیعی فقط هوششو کم دارن. فقط مصنوعی و طبیعیشو دارن. مال اینا مصنوعیه. خب پس چی طبیعیه؟ چیزشونا جمجمه‌شون مصنوعیه، پلاستیکیه، برای همین قمقمه است. جمجمه دیگه نیست. تق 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 صدا میده دیگه. بله. چون چند وقت پیش برای مسئله حجاب اینا همه جا اعلام کردن، پوستر نمیدونم اینور اونور، آقا ما با کمک هوش مصنوعی داریم بی حجابا رو پیدا می‌کنیم میگیریمشون. ویدیوش هم گذاشته بودم، من گفتم برام ببینم چجوری با هوش مصنوعی دارن بی حجابا رو پیدا می‌کنن. مگه میشه؟ آره چیکار می‌کنن؟ احسن، ممنون ازت، خیلی لطف کردی، خیلی لطف میکنی. سعیدو در بیار. ممنون. قانونه. این کشور باید رعایت کنی. همونطور که از ما مطالبه میکنی. مطالبه میکنن. چون مطالبه کردی این قانون کشور باید رعایت کنی. چون میدونی که ما اصلا قانون شکنی تو کشورمون نداریم. نه. به همه مطالبات هم رعایت. به همه مطالبات هم همینجوری خر اینا دارن. این آره، این مصنوعی بود. این قطعا مصنوعی بود چون قشنگ وایساده جلو خیابون مثلا دو خانم داره رد میشه. کجاش این چیه؟ این هوش مصنوعیه. وایسادی جلو زن مردم و دختر مردم رو گرفتی که مثلا که قانون رو یادآوری کنی بهشون. جرأت داری بری جلوی خونه اونای دیگه‌ای که قانونای گنده‌تر رو شکوندن هم اینجوری وایسی یا یه چیزی از رود رد میشه میرن. دقیقاً. یا توت نمیدونم. حالا به هر حال خواستم بگم که قدر ارزش‌های این بزرگواران رو بدونید. اینا میرن کلی مصاحبه میکنن، کلی جفای میگن، زر میزنن. درسته که هیچ سودی برای کسی نداره، ولی اگر نباشن ما کی اسکل کنیم اینجا؟ خوشحالی جون برای سوژه‌یاب یک نوازنده بسیار با استعداد از کانادا امروز با ماست. نوازنده ویولونسل که ساز بسیار واقعا زیبا و سخته. خیلی سخته. البته برای من که قابلم هم نمیتونم بزنم، به هر حال نباید همچین حرفی رو بزنم، ولی رو حساب شما گفتم دیگه سخته. بله سخته. برای من که خیلی آسونه. برای تو ولی خب حالا شهرزاد خیلی وایرال شده بود به خاطر اینکه موهاشو زده بود با یکی از ویدیوها. حالا باهاش صحبت می‌کنیم در مورد اون. شهرزاد جان اول بگونم صدای ما رو میشنوی؟ سلام شادی جان، سلام سینا جان. مرسی از دعوتتون. خواهش می‌کنم عزیزم، خیلی خوش اومدی. خوش اومدید. شهرزاد جان چطور شد به ویولونسل علاقه‌مند شدی؟ راستش رو بخواید من قرار بود ویولون بزنم. پیدا نکردی؟ کوچولو بود گم شده. اتفاقا 3 ماه هم زدم. وقتی وارد هنرستان موسیقی شدم 11 سالم بود
اونجا بود که اولین بار صدای ویولنسل شنیدم، اصلا عاشقش شدم. و یه جوری شد که اصلا من همینجوری می‌خواستم فقط من ویولنسل بگیرم و اونجا امتحان ورودی وقتی میدادیم برامون سازامون رو انتخاب میکردن طبق انگشتامون، قدمون، بدنمون یا مثلا دندونامون و اونجا خودشون خود به خود برام گفتن تو میخوای ویولنسل بزنی؟ و من اونجا تا بهم گفتن رو هوا زدم. آره واقعا صداش جادوییه، فوق‌العاده است. شهرزاد جان موهاتو میبینم که خیلی کج و کله زدی، از همون موقعی که زدی وایرال شد اینجوری مونده یا چیکار کردی با موهات الان؟ الان یه دور دیگه مجبورم منظمش کنم، ولی وقتی ویدیو رو داشتیم میگرفتیم به این حالت آره تا یه 2-3 ماه همون شکلی بودم چون نمیتونستم کوتاهش کنم. اگه کوتاهش میکردم خیلی کوتاه میشد. منتظر شدم یه ذره بلندتر بشه بعد درستش کنم. سعی که فقط همدردی کنم با مردم، کاری که دستم برمیاد از راه دور حتما انجام بدم، ولی به یه زبان دیگه موسیقی کلاسیک. موسیقی کلاسیک خیلی هم عالی بود. امروز چی داری؟ چه اجرایی میتونیم پخش کنیم؟ امروز پیازولا، این کار آخرم بوده. دلیلی که انتخاب کردم بخاطر که همه آدما میتونن باشه ارتباط برقرار کنن. خیلی هم ممنون. ما هم دوست داریم. ما هم دوست داریم. پس به افتخارت. با هم دیگه میشنویم. مرسی عزیزم شرکت کردی تو برنامه. قربانت عزیزم. خیلی ممنون. باز هم از اگر کارهای خوب، کلیپ های دیدنی و هنری دارین برامون بفرستین به کانال سوژه یاب در تلگرام.
شب رو بذار من سریعتر معرفی بکنم که آره چون صدای سرفه هاش نیاد. قبل از خودش یکی از هنرمندهای کار درست، متفاوت، هم کاراش هم خودش. ناس كثر حولي تنمرهم زاد علي لا يدعوني وشأني لهم ألسنة كالحية. مصطفی هروی. خب خیلی خوش اومدی. مرسی سینا جان، ممنون. بند اومد سرفه؟ یکم بهتر شد. حالا آستینش باز شده. درگیره، کلا درگیره. خب چه خبر؟ حال و روز و اوضاع چه خبر؟ ببینید خب حال که خوب نیست دیگه. الان داره یک مقداری بهتر میشه. حال هیچ کدوم ما، البته این اتفاقاتی که افتاد بعد از مرگ مهسا، هیچ کدوم ما دیگه بر نمیگردیم به قبلش و کاملا همه ما عوض شدیم. زندگی ها عوض شد، همه چی. ولی خب حالا به هر حال الان بهتری. الان بهترم. ولی یه مدتی رفتم کلا از اینجا، یعنی از خونه رفتم سفر. من نزدیک یه هفته برگشتم. تو اون سفره تأثیر گذاشت؟ آره کمی رفتم جنگل و منگل و اینترنت تعطیل و اینترنت خیلی آره. یه مقدار از یه سری اتفاقا که اون ماویل افتاد عقب افتادم، ولی خب باز برگشتم سریع اول چک کردم ببینم چه خبره. البته تو خیلی هم فعال بودی، یعنی تو این 3-4 ماه فعال بودم، ولی یه مقداری میدیدی بعضی وقتا نمیدونم، شاید مثلا عجیبه میگم، مثلا بعضی وقتا موقعی که میخوایم عکس بسازم، مثلا چه میدونم موضوع یه نفری مثلا اعدام شده یا زلزله شده، این داستانا، خب من باید برم ساعت‌ها بگردم توی اینترنت، تو گوگل عکس پیدا کنم. خب توی این لامه‌ها که داریم میگردیم، خب اتفاقات عکس‌ها دیگه هی میاد. مثلا اون ناخودآگاه بعضی وقتا مسیر عوض میشه دیگه، تحت تاثیر عکس‌ها قرار میگیری. بعد اتفاقا رو میخونی، بعد یهو مثلا می‌بینی 3-4 ساعت درگیر مثلا اتفاقا بوده در حالی که مثلا باید عکس پیدا می‌کردم. حالا یه ذره از این پروسه ساختن، عکس ساختن صحبت کن، چون خیلی کامنت میگیری فکر می‌کنم واقعیه. آره خیلی‌ها فکر یکی از عکس هایی که خیلی در طول فکر کنم 10 ساله که این عکس هر روز یه حاشیه درست میکنه. یکی اگه نباشه هر ماه یا هر هفته یه بار اتفاق میفته. من چون تو شبکه‌های اجتماعی هستم میبینمش که میاد بالا و مثلا مردم راجبش حرف میزنن. این یه عکسیه که به حقیقت هم پیوسته، در واقع محقق شد. این عکس که 10 سال پیش، چند سال پیش؟ ببین سینا الان یه حقیقت پیوسته، من خودم سازنده عکسم، این تنگه هرمز اینجوری می‌بندن. این تنگه هرمز بستنش اینجوریه. خب من که خودم عکس رو ساختم، به مرحله رسید که داشتم خودم واقعا باور میکردم اصلا شاید کار من نیست، یکی دیگه ساخته، واقعا همینه دیگه. آقا من میادم آقا اینو ما ساختیم، این عکسای پشت صحنه مثلا اسلاید شو درست کردم می‌داشتم، نه ملت میومدن نه آقا ما دیدیم مادر بزرگم اونجا بوده گرفته، خودش در صحنه حضور داشته. اصلا خیلی جالبه. اینم کار فوق‌العاده زیباییه. اینم یکی از کارهای فوق‌العاده. آره این کاری بود که برای هواپیمای اوکراین کار کردم. کار فوق‌العاده‌ای بود و راستش زندگی ما بعد از هر کدوم از این اتفاقها عوض شده. یعنی ما ایرانی‌ها زندگیمون دستخوش حوادث این چنینی هی بالا و پایین شده و هی تغییر کردیم. بعدم یه چیزی که هست، مثلا شاید از لحاظ اینجوری که داریم میگم خیلی خوشبینانه بشه این قضیه، ولی خب در واقع نیستش. مثلا هنرمند باشه، مثلا توی ژانری که من کار میکنم، من دوست دارم عملاً کار کنم بر مبنای اتفاقات روزمره. یعنی مثلا قدیم کاریکاتوریستا این کارو میکردن، آره، ولی خب مثلا اینکه کسی که فوتومونتاژ میکرد بر مبنای، نمیدونم کسی هست یا نه، ولی این استایل ما شروع کردیم کار کردن. یعنی چه میدونم انتخابات شروع شد، بر مبنای انتخابات ما میرفتیم عکسای استاد بزرگ رو
اون 4-7 سالی که ایشون رئیس جمهور بود من فکر کنم دیگه 100 تا کار یعنی یکی از بهترین دوره‌های کاری بوده. فکر خیلی خوش گذشته بود بهت و هر روز یک کاری رو تولید می‌کردی. حالا دارم اینو میگم که به واقعیت تبدیل شده به خاطر اون کاری که یک آخوند روی زمین افتاده و دخترها دارن باهاش سلفی میگیرن و میزننش و اینا. خب این تقریبا با این عمامه پرانی اتفاق افتاد. اوایل این اعتراضات هم این عکس دوباره اومد بالا و ملت گفتن نگاه کنید تو خیابون بچه‌ها به کجا میگن بابا این عکس قدیمیه. بعد جالب اینجاست که تو روی ستون فکر می‌کنم امضا تو گذاشتی. هست داره. ستونو میبرن اکثریت از دم ستونه میبرن کراپش میکنن که دیده نشه. خب چه حسی داری وقتی می‌بینی مثلا کار تو مثلا یکی دیگه گذاشته و راجع بهش داره صحبت می‌کنه هرست نمیگیره؟ شاید اول هرسی میشدم. البته مسئله داره که تو چه کانتنت یعنی تو محتوای این کار قرار استفاده بشه. اگه مثلا بر مبنای همین فضایی که الان داره اتفاق میفته و این کار برای اون جریان این کار است یعنی با خاطر این جریان استفاده بشه نه زیاد مشکلی باش ندارم دیگه استفاده داره میشه دیگه. ما هم هدفمون بود که ساخته بشه. حالا اسممون بغل هست زیاد مهم نیست. مهم اینه که کار بیاد بیرون دست بشه. از اون بالای ستون به اون گنده که کامل نوشتی. بعد اینا رو خودت بازسازی کردی دیگه. تمام مثلا صحنه خیابون هست مثلا این آخونده که بازیگره دخترها بازیگرن. ببین الان نمیگم آخونده کیه ولی چیزی که هستش ولی مطلبی که هست آره دقیقاً جالب اینجاست که بچه‌هایی که تو این عکسن همه رو خودت مهمون اینجا داشتی ولی نمیگم کیه. خیلی خوب باشه. ولی مطلبی که هستش آخونده رو بعداً برم از جلو نگاه بکنم. آره همشون مهمونای برنامه بدن در گذشته ولی حالا مطلبی که هستش این در اصل دو تا حالا چون بعدا شاید در موردش صحبت کنم من سریع بگم. این تکنیک کلاژ ما یه چیزی به اسم فوتومونتاژ از فوتومونتاژ زیر مجموعه کلاژ. خب قدیما کلاژ رو عکاسای قدیمی برمی داشتن مثلا عکس ها رو با قیچی میبریدن کات میکردن و بر مبنای اون ایده‌ای که داشتن شروع میکردن چیزی که می‌خواستن یک ایمیج جدید تصویر جدید به وجود میآوردن. خب دیگه از موقعی که جریان سوشال مدیا و اینترنت و اپلیکیشن های مختلف دیگه بیس همش که اصل این اپلیکیشن استفاده شده یا سافتور فتوشاپ دیگه. خب خیلی هنوز متوجه نیستن که فتوشاپ خودش یه برنامه است. بعضیا مسیج میدن استاد این فتوشاپ رو با چه فتوشاپی فتوشاپ کردی؟ کل کار رو فتوشاپ میبینن که تو با کدوم فتوشاپ اینو فتوشاپش کردی. بعد میبینم 3 تا فتوشاپ باشه میگم اینو من فقط با فتوشاپ کردم. هنوزم نمیگیرم. من آدم میدونه ولی کدوم فتوشاپ؟ آقا خود فتوشاپ. بابا اصلا این قضیه تو به مجلس هم مطرح شده بود این قضیه داستان تو به آره اون یه داستان دیگه بود. اون کدوم داستان بود؟ اونم یکی از کارات بود که اون یه داستان دیگه بود. نه اون چی بود؟ بگو. ببین کلا این استایل کار یا همین کاری که ما میکنیم خب خودش یک سبک دیگه. یعنی سبک ما هم که نیستش دیگه 150 سال داره انجام میدن. فکر می‌کنم از زمانی که تکنیک عکاسی به وجود اومده کلا تکنیک مونتاژ و فوتومونتاژ بوده هست به مدل‌های مختلف. حالا دیگه آرتیست‌های هستن یا عکاس‌هایی بودن در گذشته اینو انجام میدادن. خب دیگه الان ما اینو باز برداشتیمش به مرور مدرن‌ترش کردیم. یعنی الان مرور زمان با موقعیت‌های فعلی خب شکلش هم عوض شده فرمش هم عوض شده. یعنی کار ما هم نیستش فقط ما داره انجام بدیم دیگه. اواخر با این شرایطی که پیش اومد دیگه همین اتفاقای اخیر خب یه سری کار ما ساختیم. یه سری کارها رو من خب بعضی وقتا استوری میکنم در حد مثلا استوریز و میاد و میره. یه سری کارها رو چیز دیگه میمونه پست میشه. کارهای استوری خب دیگه نیست دیگه میرو بعدم دست به دست میشه و بعد همه میخوام آمارش بگه این کار کیه و چرا بود و اینا. ولی معمولا من کارها رو همیشه زیرش یک اسمی هم میزنم میگه آقا مشخص کنه. یه عکسی بود حالا نمیگیم چه عکسی بود. عکسی بود که اونم خب عکس واقعی اون عکس در اینترنت هست. خب خب خیلی وقتا من مثلا یه عکس رو من میدونم کلا ماهیت و عکس رو عوض میکنم. یعنی چی مثلا یه شخصیت رو برمی‌دارم مثلا موقعیت دیگه کلا مثلا یک موقعیتی دیگه تو یک محله و اون محله رو مثلا برعکسش میکنم که کلا همه چیز جابجا میشه که کلا ماهیت عکس کلا عوض بشه. در مورد اون عکس فقط چهره اون شخصیتی که رو زمین بود عوض کردن و بدن باقی همش همونه. یعنی
عکس واقعی رو بذاری در کنار هم، این البته قاطی این عکس‌ها نیستش، نگرد. خب خیلی شبیه هم. آقا نمیدونی دیگه چی شد؟ یه عده اومدن اصلا کلاب هاوس برنامه گذاشتن، بحث در این مورد، چند نفر آقا رفتن که دیدید ما گفتیم که این انقلاب فتوشاپی انقلاب نمیشه. انقلاب فتوشاپی شده داشت یه آرتیستیم داره 12 سال چه میدونم از سال 2017 شده کارو فتوشاپ میکنه دیگه. اینم یه استایل کاریه دیگه. نه دیگه اونا این مدرک عزیز دلم. تو فکر میکنی فتوشاپه؟ برای تو فتوشاپه، برای اونا همه آثار هنری مدرک جرمه. آخه یه چیز دیگه هم بگم. آخه جالب اینجاست که جریان خود فتوشاپ، آقا اینم بگم که این ارق هنری خودمون بگو. استفاده از مدیوم یا اون وسیله یه چیزیه که خب آدم در مثلا آرتیست چه می‌دونم نقاشی یا موزیسیانی، خب تو وسیله کاریت مثلا اگه موزیسین گیتار یا مثلا فیلمسازی دوربین دیگه، خب به مرور زمان مخصوصا الان که دیگه نمیدونم NFT اومده که دیگه الان جریان دیجیتال اینقدر تحقیق کرده و الان که دیگه AI اومده یا همون هوش مصنوعی، دیگه ما اگه بخوام هنوز به فتوشاپ به عنوان مسخره نگاه کنیم فکر می‌کنم دیگه یه مقدار دیگه درست نیست، چون دیگه جریان الان رفته به یک مسیر دیگه، فتوشاپ برش خودش یک سبک شده. بستگی داره کجا باشه دیگه. چون سبک شده دیگه. آره حالا اونا آخه عصر حجریه. همون دیگه مثلا میگن آقا مثلا یه کار فتوشاپیه دیگه. حالا این انقلاب با این کار فتوشاپی به هیچ جا نمیرسه. به هیچ جا نمیرسه. خیلی پس میریم یه سر به اتاق فرمان، برسیم. بله. مصطفی چیه؟ تتو کردی اینجا رو؟ حالا ما نپرسیدم که هر لحظه بینگی میخوای بدی. هر لحظه الان این همه حرف زدی، تو ما یک کلمه حرف نزدیم. بخش دوم مصاحبه دارم میپرسم ازت، با یه خط رو صورتت اومدی. چقدر خودداری کردیم، چقدر خودمون رو واقعا سانسور کردیم. الان باید توضیح بدم این. بله باید توضیح بدم. همین که بگی تتو یا تتو چیه؟ معنیش چیه؟ بگو. کوتاه و مختصر میگن آقا آب که از سر رفت چه یک وجب چه 100 وجب. آب شما تا اینجاست ولی خونه. دیگه ادامه ندیم دیگه ندیم. خیلی خوب باش. ولی خب خیلی باحاله. جدی میگی؟ به نظر من که خب تو واقعا قیافه متفاوتی که داری. اوکی. شما اوکی بدی، شما اوکی بدی، ما ردیفیم. به نظر من که باحاله، یعنی چیز متفاوت و به شخصیت و کارها و کاراکترت میخوره. آخه تو انقدم داستان‌های جالبی پشت داستان داری، پشت داستان‌های اصلی داری که مثلا تو کسی میدونه آقازاده‌ای؟ آقازاده که اونجوری نمیشه بگه. پدر من حدود 25 سال پیش فوت کرد و روحانی بود. یعنی من در یه خانواده شدیداً مذهبی و تردیشنال، واقعا سنتی بزرگ شدم. در کجا؟ در مشهد، در محیطی که در مخصوصا دهه 60 ما که دیگه دقیقاً دیگه یادتونه دیگه مشهد دیگه اوج مثلا چیز بود دیگه، همه داستانا سنت گرایی. آره همه اون داستانا بود. خب طبیعتاً وقت خانواده تو اون ببین اینجوری بگم آقا نمیخوام زیاد برم داخلش، همین داستان ماییم اینجوری راحتت کنیم دیگه. در کل اون جماعت تو مسیر رو عوض کردی. کلا آقا ما مثلا رسیدیم به چهارراهی اشتباهی رفتیم. اشتباهی رفتی یا درست رفتی؟ اونا فکر میکنن اشتباهی رفتی. البته ببین خانواده اوکن و اونا برتر زندگی خودشونو میکنن. حالا یه سوال دیگه برمیگردیم به همون دوران آقازادگی. میخوام ببینم خب به هر حال اون دوران اذیت میکنم آقازاده رو که ولی خب به هر حال این افراد فرزندانشون و خودشون در اون دوران توی مشهد خیلی عزت و احترام داشتن. ولی باور کنید من فکر میکنم یعنی اونجوری که آمارم دارم یه بر مبنای سوشال مدیا مسیج هایی که میگم خیلی از بچهای این حالا آقازاده هم دیگه الان آقازاده نیستن. فکر نمیکنم. حداقل من خودم 2 تا از دوستان اون زمان خودم که 3 نفر بودیم، هر صدا پدرامون روحانی بود. من در اروپا زندگی میکنم و اون 2 نفر دیگه هم در کانادا و آمریکان و 2 تا آدم یا حالا مثلا شلوغ برو دو زندگی شروع میکنم و اصلا کاری هم به جریان. البته منطقی هم هست که پدر و مادر و تصمیمات پدر و مادر و اصلا گذشته و دیگران به تصمیم تو ربطی نداره. به قول چیز جاجمنت یعنی چیزی هم ندارم، چون بعد یه دوری از زندگی بودیم و ما فرد
ولی من تصمیم گرفتم به عنوان یک شخص مسیر خودم رو انتخاب کنم دیگه. حالا درست و غلطش رو نمیدونم. حالا یه عده شاید ما هم نفرین کنن الان. اشکال نداره نفرین. همونقدر که دعا جواب میده نفرینم جواب میده. حالا سینا تو از عکس ها صحبت کردین، از فتوشاپ، ولی کارهای دیگه ای که موزیک ویدیوهایی که تو دادی، موزیک ویدیوهای پرحاشیه هم داشتی، پر سر و صدا و باد. موزیک ویدیوی کیوسک بود یارم بیا. این بودا، این آقا بود پشتش. این بود پشت داستان بود. خب بگو. داستان زیاد داشت، اونم یه صحبتی بکن. هم اون داستان داشت، حالا اسم اون موزیکره، ولی یک موزیک ویدیو دیگه هم داشت که اونم خیلی داستان داشت. ولی خب اون داستانش آره اون یه حاشیه‌های دیگه‌ای داشت. اون بعد از کار یارم بیا بود. ولی خب چیزی که هستش، کار یارم بیا رو ما سال 2008 یا 9 دادیم بیرون. در یک شرایط اومد بیرون که هنوز خب اینترنت مقدار تو ایران، اصلا یوتیوب که باز نبود و حالا اینجا نگیم ما با یورود چرن مثلا دل گنده بوزی از این حرفا اینجوری نشه دیگه. مثلا حس شخصی ماست و اون چیزایی که ما تو این سالها حالا میگه آره داره خودش کردید. نه به اون زمان که این کار رو ما دادیم بیرون، من فکر می‌کنم هنوز جریان میوزیک ویدیو ایرانی تو اون شرایط هنوز شکل مفهومی نبود. یعنی موزیک ویدیوهای خوبی بود ولی هیچ وقت مفهومی نبود. یه سری اتفاقات میافتاد ولی هنوز یک کانسپت توش نبود. داستانی بود دیگه، داستان‌های مثلا دخترها و پسرها و روابط دختر و پسر. یعنی اینو و کار گلادیاتورهای بعدی که درست کرده بود دیگه. کلا اصلا موضوع کانسپت و جریان مفهومی رو وارد موزیک ویدیو کردن و یک شخصیت داستانی، یعنی تو یک فرم دیگه بهش دادن. کلا چند تا موزیک ویدیو داری؟ نه بگم 30-40 تا 30-40 تا موزیک ویدیو درست کرده. نه آقا بهش ایمیل نزنید. این الان دیگه عکاسه. این الان دیگه اتفاقا ما همین واقعا یک کد سری ساختیم با بچه‌ها رپ. خب پس چی میگی؟ بگم زنگ بزنن بریزن سرت یا نه؟ اتفاقا دوستی داریم به اسم فراز در هلند، کانون رپره، بچه خیلی خوب. اومد یه روز مسیج داد که ما یه ویدیو یه ترک خواندیم برای همین اتفاقی که افتاده. در دقیقاً یه روز کار سختمون ویدیوش دادیم بیرون دیگه. دارموی دختر مانتوی چاکدار معیوب مغزت قلبتم باز داشت تسلیم روحو به این پولا کردین با بچهای مردم شها کردین چش همه مادرها خونه نگاه کردین سرنگونی نزدیک نظام تعدیل خیلی دوست دارم حالا که دارم میرم واقعا آخرش وقتی چند سال گذشت خوشحال باشم که رفتم تصاویرات رو همه چی عوض شده. میکشم ما رو بعد توی شهر بوی تن میکشم ما رو بعد کشورم توی غم میکشم ما رو بعد اسلحه روی سر میکشم ما رو دمت گرم. بازم تشویقش بکنید چون هنرمند واقعا کار درستیه. میگن کار درسته آدم میگه آجی دادم میکنه دیگه. حالا برنامه بعدی آینده کار پروژه نمایشگاه اگه داری؟ برنامه آینده نمایشگاه ببین خب نمایشگاه اتفاقا در آخرین هفته همین ماه در هلند ما با یک دو دوست دیگه یک نمایشگاه فستیوالی قرار انجام بدیم. ولی در 2-3 سال گذشته من درگیر یک پروژه یک فیلم بودم، یک فیلم بلند 100 دقیقه‌ای داکومنتری، یعنی و موضوع زنان. این فیلم رو ما حدود 4 سال پیش من ایده‌اش داشتم که شروع کردم به کار کردن و دقیقاً زمانی که تموم شد و ما شروع کردیم واسه فرم پر کردن و ثبت نام کردن برای فستیوال‌ها مواجه شد با اتفاقای همین اخلاقی، دقیقاً با جریانات اون زمان و اون زمان یه مقدار بالا پایین کردیم که اینو الان بذاریمش، یعنی سابمیت کنیم، ثبت نام کنیم، بره فستیوال یا صبر کنیم ببینیم چه اتفاقا به چه نتیجه میرسه. و خب
اگرم بدونی که ببینید که فستیوال‌های خارج از ایران هم اینطوریه که تو مثلا فستیوال‌هایی که در مارچ و آپریل قرار فیلم ماده نشون داده بشن تو باید دیگه حدوداً ددلایناشون یعنی نزدیک خیلی حدود مثلا سپتامبر اکتبر، یعنی اون موقع باید ثبت نام کنی که مثلا مارچ اینا بشه. خب دیگه ما دیدم دیگه اولین فرصت هست که کردیم همون موقع و الان قرار این فیلم در فستیوال پراگ وان ورد فستیوال اونجا به پریمیر بده. حالا که بعداً در چه فستیوالایی و کجا میاد دیگه حالا ببینید قسمت چی میشه. دمت گرم، ممنون که مهمون ما بودی و کلی هم حال کردیم مثل همیشه. قربونت برم من. خب شادی خانم رسیدیم به بخش موزیک و اجرای هنرمندانه مهمون امشب. ما امشب چون مهمون آنلاینمونم ویالونیست بود، مهمون ویژمونم برای بخش موزیک بله خیلی آزاده عزیز آزاده مسعودی عزیز هست و هنرنماییشو با هم می‌بینیم. بازم بیا به برنامه‌مون. به پایان برنامه امشب رسیدیم. امیدوارم که این برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگه برنامه رو به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام ام بی سی پرژیا برنامه رو به صورت آنلاین میذاره. کانال تلگرام من پشت صحنه و ویدیوهای متفرقه داره. کانال تلگرام هم گفتم الان؟ بله. اونم داره ولی چیزای دیگه هم داره کانال تلگرام. ولی کانال یوتیوب همه اونایی که کانال تلگرام داره رو داره بجز اونای دیگه‌ای که تلگرام داره. خیلی مشخص، کاملا روشن بود. کاملا روشن و واضح. چجوری صحبت‌های مسئولین رو میفهمید من متوجه نمیشم. مشکل الانم زیر این عکس مربوط به برنامه کامنت بذارید و نشون بدید که شادی رو بیشتر دوست دارید یا منو. این کانال شادی، کانال چیه؟ اینستاگرام شادی، اینستاگرام ایشون بنده. آقای سینا خان. حله. قربون شما، شبتون بخیر.